بیت کوین به 63,000 تا برگشت. RSI رو مرز شکسته یا تله؟ سلام، وقتتون بخیر باشه. امروز جمعه 12 جون 2026 ساعت 6 و 43 دقیقه است. بریم که بیت کوین و کل بازار کریپتو رو با هم دیگه دقیق بررسی کنیم. خب، بازار امروز به نسبت دیروز بهتر شده. بیت کوین تونسته بالای 62,500 که راجبش صحبت کرده بودیم بیاد. الان حوالی 63,500 هست و هم اتریوم هم سولانا برگشت داشتن. اما سوال اصلی اینجاست که این برگشت شروع موج صعودی جدیده یا فقط یه ریلیف بونوس بعد از سی پی آی و پی پی آی و جهت شکار نقدینگیه. یه مروری بکنیم به چیزایی که دیروز گفته بودیم، تحلیلی که دیروز داشتیم و بعد بریم سراغ خود تحلیل امروز چارت بیت کوین، توتال 2 و 3 و دامیننس ها اتریوم، سولانا و اطلاعاتی که از کوین گلس میگیریم. همینطور ETF ها رو بررسی میکنیم و داده های ماکرو رو که البته امروز خیلی اخبار خاص و ویژه‌ای نداریم. خب، دیروز گفتیم اگر بیت کوین بیاد بالای 62500، اگه یادتون باشه حتی گفتم 62260 برامون مهمه. 62500 62260 تا 62500 رو اگر بتونه پس بگیره انتظار بالا رفتن رو داریم. حتی بهتون گفتم که این با توجه به اینکه شکسته پول بکش رو زده، انتظار دارم که به سمت بالا حرکت کنه و اگر کف 60710 رو شکست به سمت پایین، انتظار دارم که 59,000 تا رو ببینه و 59,000 تا شکستش به معنی اعداد و ارقام پایین تره که خب اومده بالا. تارگت اولیه‌مون که 63,500 بود رو داده. حالا داستان اینجاست که همچنان موفق نشده بالای 64,800 تا 65,000 تا که راجبش صحبت کردیم برگرده. بنابراین چیزی که الان انتظار داریم بستگی داره به اینکه این سطح رو بشکنه یا نه. پس یه برگشتی رو داشتیم، اون ریلیف بونوس رو داشتیم، ولی تاییدیه سعودی هنوز بهمون داده نشده. خب، بریم سراغ این که چه اتفاقی میفته. حالا با هم دیگه یه بررسی بکنیم. ما یه دور دیگه داریم به این سطح میخوریم. طبیعتا این سطح الان میشه گفت که یه جورایی ضعیف شده. 44 دقیقه دیگه که این کندل بسته بشه راحت تر میشه تصمیم گیری کرد. همچنان دو تا اتفاق میتونه بیفته. همچنان اگر که سطحش رو از دست بده، 62,300 رو از دست بده به سمت پایین، باید منتظر 60,000 تا و 59,000 تا باشیم و با شکست 59,000 تا اعداد و ارقام پایین تر و اگر موفق شد 65,000 تا رو پس بگیره، اون وقت ما میتونیم انتظار صعود رو داشته باشیم که تقریبا 67,000 تا 69,600 تا و بعد از اون 71,500 تا خواهد بود. نکته‌ای که الان میخواستم بگم این هست: اگر این کندل قرمز بسته بشه، خصوصا اگر بدنش بزرگتر هم باشه، یه نگاه به RSI که بندازیم میبینیم که یه واگرایی مخفی رو داره. این قله پایین تره به نسبت قله قبلیش، اما در RSI بالاتره، پس واگرای مخفی داره بهمون میده. پس احتمال اینکه یک دور دیگه به سمت پایین حرکت بکنه هست. ضمن اینکه این پایین 60,750 داره نقدینگی به ما نشون میده، نقدینگی ایجاد شده. بنابراین حالا به لحاظ تکنیکالی قیافش نقدینگی ایجاد کرده و خب چیز هم داریم دیگه، یه اوردر بلاک فیلیپ هم داریم. بنابراین احتمال اینکه یک دور دیگه پایین بیاد وجود داره. کی مطمئن میتونیم بگیم که حرکت دیگه سعودیه به سمت بالاست؟ وقتی 65,000 تا رو به سمت بالا رد بکنه. در غیر این صورت ما همچنان تو این رنجیم. ضمن اینکه RSIش هم بالای 60 نرفته که با قدرت بتونیم بگیم تثبیت داده و میتونه سود قوی رو داشته باشه. بریم سراغ توتال. خب، توتال اومده 2.15. اگر یادتون باشه راجع به توتال هم من اینو بندازم که ما بدونیم با چی طرفیم. راجع به توتال هم صحبتی که بود این بود که اگر موفق شد بیاد بالای 2.15، یعنی یک صعودی رو داره و ادامه دار میشه و حالا برای اینکه بتونه بهتر تثبیت بده باید بالای 2.2 باشه و 2.3. 2.3 رو به سمت بالا بشکنه، یعنی اصلا ما یه ورود نقدینگی اساسی داریم.
توتال هم الان وضعیتی مشابه بیت کوین داره. این کندل که 41 دقیقه دیگه بسته میشه میتونه تکلیف رو برای ما مشخص بکنه. هنوز برگشت قوی ما نمیبینیم. اگر که همچنان بتونه بالای 2.12 بمونه، اگه 2.12 رو از دست داد، زیر 2.1 هم احتمالا خواهد اومد و 2.08 برامون مهمه برای اینکه آیا همچنان بالا میره یا نه. و اگر هم موفق شد 2.21 رو به سمت بالا بشکنه، انتظار ادامه صعود رو میتونیم ازش داشته باشیم و اینکه بگیم بازار رشد خواهد کرد و این صرفا یه برگشت کوتاه مدتی برای قبل از، در واقع یک استراحت قبل از نزول‌های بیشتر نیست. پس هنوز هم اون ریکاوری اساسی که انتظار داریم اتفاق نیفتاده. بریم سراغ توتال 2 ببینیم بازار بدون بیت کوین وضعیتش چطور هست. برگشت داشته، اما نه به قدرتی که توتال تونسته برگرده. برای ما پس گرفتن 900 میلیارد بسیار مهمه. اگر بتونه اون بالا تثبیت بده، انتظار داریم که آلت کوین ها پول بیشتری سمتشون بره. هرچند که برای اینکه تایید کنیم که آلت سیزنی داره اتفاق میفته، انتظار ما این هست که همراه باشه با نزول دامیننس بیت کوین و نزول دامیننس تتر. اما به صورت کلی فعلا یه صعودی رو داشته. سطح مهم الان 868 هست برامون. اگر 868 رو از دست بدهد، انتظار میره که پایین‌تر هم بیاد و باز دوباره خروج نقدینگی رو داشته باشیم. فعلا در یک وضعیت بلا تکلیفیم. هنوز تاییدیه قوی برای اینکه نقدینگی زیادی وارد شده یا قرار رشد اساسی ببینیم وجود نداره. اما بریم سراغ توتال 3 ببینیم وضعیت بازار بدون اتریوم و بیت کوین چطوره. اینجا به نظر میاد که ما تاییدیه های بیشتری داریم برای اینکه بگیم وضعیت هنوز صعودی نیست و هنوز هم خیلی نقدینگی نداریم. اگر که ببینید ما یک الگوی مثلثی رو تقریبا داریم روی چارت میبینیم در ادامه حرکت نزولی که این میتونه در واقع یه تاییدیه برای ما باشه که احتمال ادامه نزول همچنان وجود داره. هنوز هم که هنوزه ما با خیال راحت نمیتونیم بگیم که بازار داره رشد میکنه. سطح مهمی که برامون وجود داره 670 هست. همچنان اگر از دست بره به نظرم میتونه تا 667 هم پایین بیاد. هنوز هم ما تاییدیه نداریم برای اینکه صعودها شروع شده باشه. پس لطفاً فومو نشید، هیجان زده نشید که آی جا موندم. من دیروز یک عالمه دایرکت داشتم که الان چی بخریم، حالا الان چی بخریم. یه بخشی از این برگشت ها به خاطر این بود که تنش های ژئوپلیتیکی کم شده، یه خورده فشار از رو بازار برداشته شده، ولی این به این معنی نیست که الان حتما فرصت خریده. بازار هنوز اون نقدینگی که باید رو جذب نکرده. اما دامیننس بیت کوین رو با هم دیگه بررسی بکنیم. خب دامیننس بیت کوین همچنان تو ناحیه مقاومتی و در تلاش برای شکست، اما موفق نشده. یعنی نه اون مثلث رو به سمت بالا شکسته، یه مثلث صعودی یا افزایشی رو که داشتیم اینجا به سمت بالا شکسته نشده، هنوز رو ناحیه مقاومتیه و اگر که موفق بشه این رو بشکنه، اون وقت ما میتونیم انتظار داشته باشیم ازش. من این خط رو بکشم. چرا این خط رو میکشم؟ خط روند در RSI معمولا زودتر شکسته میشه، حالا چه به سمت بالا چه به سمت پایینش. وقتی خط روند شکسته بشه ما انتظار داریم که قیمت به سمت اون خط روند حرکت بکنه و بعد از یه پولبکی مسیر رو ادامه بده. بنابراین الان چیزی که دارم میبینم احتمال اینکه دامیننس بیت کوین به سمت پایین حرکت کنه همچنان وجود داره. هنوز هم که هنوزه سطح رو نشکسته. مهمتر از سطحی که الان اینجا براش داریم که 59.08 59.25 رو اگر که ممکنه، یعنی در واقع بیاد یه شادو بزنه به 59.25 و بعد به سمت پایین حرکت بکنه. تا تثبیت نداده بالای این سطح انتظار ادامه نزول رو ما همچنان داریم. هنوز هم که هنوزه میتونیم بگیم که امکان داره که یه نزولی اتفاق بیفته. الان اگر حتی اینطوری بخوام رسمش بکنم، ما یه الگوی وج رو داریم میبینیم که احتمال
شکسته شدن این الگوی وج به سمت پایین و ادامه نزول دامیننس بیت کوین هست. نکته چیه؟ اگر که دامیننس بیت کوین نزولش همراه باشه با صعود بیت کوین و صعود توتال ها، که خب میتونیم انتظار اینکه حرکت به سمت آلت سیزن داشته باشیم از بازار داشته باشیم. اما اگر نزول دامیننس بیت کوین همراه باشه با نزول بیت کوین و صعود دامیننس تتر، رسما میتونیم بگیم که فقط سرمایه داره از بازار خارج میشه و ربطی به این که آلت سیزن قرار باشه داشته باشیم نداره. آلت سیزنی هم فعلا روی بازار من حداقل هنوز نمیبینم. بریم سراغ دامیننس تتر. اوکی، دامیننس تتر هم داره رنج میزنه، هنوز اون هم خیلی تاییدیه قوی رو برای ما ایجاد نکرده که ما بخوایم بگیم اوکی مثلا نزولی حتما. و با توجه به واگرایی مخفی که الان داریم روی دامیننس تتر هم میبینیم، البته بسته شدن کندل فعلی خیلی تاثیرگذاره، یعنی اگه این کندل یهویی بریزه طبیعتا ماجرا خیلی فرق میکنه، ولی اگر همینطوری سبز و به سمت بالا بسته بشه همچنان ممکنه که ما رنج باشیم توی یک ناحیه و یک ناحیه مثلثی رو درست بکنیم. تاییدیه های هنوز برای اینکه نقدینگی زیادی وارد بازار شده باشه و بازار رو از حالت نزول در آورده باشه ما نداریم. در حال حاضر عدد ترس و طمع هم 12، این همچنان یعنی ما توی ترس شدید هستیم و این یعنی که هنوز احساسات بازار ترمیم نشده. پس نمیتونیم هنوز انتظار داشته باشیم که اتفاقات عجیب و غریبی بخواد برای بازار بیفته، هنوز سرمایه وارد نشده. درسته این خودش میتونه یک نشونه برای کف باشه، ترس شدید میتونه نشونه از رسیدن به کف یا نزدیک شدن به کف باشه، ولی هنوز تاییدیه هامون قوی نیست. بریم سراغ اتریوم. با توجه به چیزی که میبینیم برگشت بیت کوین بهتر از اتریوم اتفاق افتاده بوده و در حال حاضر من خیلی درش نمیبینم هنوز اتریوم رشد خیلی خوبی رو تجربه کرده باشه یا سرمایه‌های خوبی سمتش رفته باشن. الان اگر که 1633 رو از دست بدهد انتظار داریم تا 1608 بیاد. همچنان 1600 برای ما مهمه، از دست رفتنش به معنی دیدن 1568 و اعداد پایینتر حتی 1490 هست. پس هنوزم که هنوز بازار ریسک پایین اومدن رو داره، هنوزم که هنوز ما تاییدیه نداریم برای بالا رفتن. 1750 رو باید به سمت بالا میشکست برای اینکه بخواد تایید بشه و صعود رو ما درش ببینیم که این اتفاق هنوز نیفتاده. تا زمانی هم که 1750 رو پس نگیره صعود بالاتری وجود نداره. اگر پس گرفت چی؟ 1807 1875 و بعد از اون 1997 یا 2000 رو بگیم در نظر بگیرید برای تارگت هاش، ولی فعلا تاییدیه برای صعود بیشتر ما هنوز نمیبینیم. بریم سراغ سولانا. سولانا بهتر از بیت کوین و اتریوم در واقع اومده واکنش نشون داده. ارزی هم هست که چابکتر از اون دوتا عمل میکنه، سریعتر از اون دوتا عمل میکنه، اما همچنان سولانا هم واگرای مخفی داره، همچنان رو ناحیه مقاومتیه، همچنان موفق نشده 68 دلار رو به سمت بالا بشکنه. بنابراین هنوز تاییدیه هامون برای سولانا هم کامل نیست و باید صبر کنیم ببینیم که آیا موفق میشه بشکنه یا از اینجا برمیگرده به سمت پایین. در برگشته به سمت پایین 64 65 دلار رو اگر از دست بده 62.77 60.71 و زیر 59 دلار رو هم براش در نظر بگیرید و اگر که از دست نداد و موفق شد که سطح رو بشکنه به سمت بالا، سودش 70 دلار 74 دلار و 78.85 رو میتونه که در بر داشته باشه. ولی فعلا پیش بینی شخصی من چیه؟ اینکه بازار احتمالاً همچنان توی یک ناحیه رنج میمونه، یعنی ما یه برگشتی رو امروز داریم، اون الگوهای مثلث و وج و این حرفایی که داریم یه دور دیگه کفهاشون تاچ میشه و بعد باید تصمیم گیری بکنیم. خب اینم از سولانا. بریم سراغ اطلاعات کوینگلس که همچنان حجم فیوچرز 64.6 و حجم اثبات 5.3.
یعنی بازار همچنان فیوچرز محوره. وقتی اینطوری چند برابر اسپات ما فیوچرز رو داریم، این نشون میده که هنوز معاملات ریسکیه، احتمال لیکوید شدن ها بالاست، احتمال حرکت های فیک هم بالاست. اوپن اینترست الان عدد 46 هست همچنان، یعنی هنوز خیلی اهرم وجود داره. تو 24 ساعت گذشته هم بیت کوین 78 میلیون دلار لیکویدیتی داشته، به نسبت روزهای قبل کمتر بوده، ولی هنوزم نشون میده که بازار خیلی طبق اهرم داره پیش میره. لیکویدیشن هیت مپ رو با هم دیگه ببینیم که ببینیم نقدینگی هایی که گفتیم کجای بازار قرار داره. خب 62301 62221 اینا رو داریم میبینیم که نقدینگی دارند و در بالا هم، در پایین قیمت در بالا هم 64423 رو داریم میبینیم، یعنی هنوز هم باز میشه زیر اون ناحیه‌ای که گفتیم باید شکسته بشه. احتمال اینکه بیاد این نقدینگی 62301 تا 62222 رو ببینه بسیار زیاده، ممکنه در حد حتی یه شادو بیاد اینا رو ببینه و بعد برگرده بالا. و اما وقتی میریم تو بازه یک هفتگی، حالا دیگه نقدینگی های بیشتری در پایین چشممون رو میگیره. 62317 60645 و 60211 روی چارت هم اگه یادتون باشه گفتم پایین اینا ما نقدینگی داریم و نقدینگی داره به چشم میخوره. بنابراین آمادگیش رو داشته باشید. چه اتفاقی میتونه رخ بده؟ از دید من ممکنه صرفاً برای هانت نقدینگی ها یه حرکت روی بالا ببینیم، حتی تا 64423، حتی تا 65000 تا زمانی که ما کلوز کندل بالای 65000 تا ندیم، تثبیت ندیم بالاش، صعودی در کار نیست. و بعدش به سمت پایین و نقدینگی های پایین 62317 و بعد حتی 60211 و کمی پایین ترش هم حرکت بکنه. همچنان اون شروطی که گفتیم برای بازار هست و الان نقدینگی ها هم داره اونها رو تایید میکنه. ETF ها هم هنوز اونطوری ورودی خالص نقدینگی نداشتن که ما بخوایم با خیال راحت بگیم فشار فروش برداشته شده، سرمایه های نهادی بدون ترس دارن وارد میشن. هنوز اونطوری بر نگشته. PPI دیروز یه خورده داغ بود، حداقل عدد ماهانش 1.1 بود و سالانه 6.5، اما چون کور PPI پایین تر از انتظارات بود، بازار اونطوری نزول رو نداشت و با توجه به اینکه صحبت ها بر این هست که احتمالاً امید به آتش بس توی خاورمیانه هست، باعث شد نفت آروم بشه، بازار، فضای بازاری خورده از تنش فاصله بگیره، فشارهای تورمی از سمت انرژی یه خورده سبکتر به نظر میاد. برای همین یه خورده ما بازار رو مثبت داشتیم، اما هنوز تاییدیه هامون قوی نیست. پس اگر بخوام جمع کنم، تا زمانی که بیت کوین بالای 62500 همچنان هست، احتمال صعود رو داریم. برای صعود قطعی تر باید 65000 تا رو پس بگیره. نقدینگی ها چی میگه؟ احتمال این که اول بیاد 65000 تا 65000 دلار یه شادویی بزنه. بذارید بریم رو چارت بیت کوین. احتمال این که بیاد یه شادویی در بالا ایجاد بکنه، نقدینگی ها رو هانت کنه و بعد به سمت پایین حرکت بکنه همچنان بسیار بالاست. ما اینجا داریم رسما یه الگوی وج روی RSI و یک در الگوی مثلث متقارن، اینطوری بگم راحت تره، اینطوری در نظر بگم، داریم میبینیم در ادامه یک نزول. پس هنوز هم ما تاییدیه هایی برای صعود نداریم. ممکنه همچنان تو همین وضعیت رنج بمونیم، تو همین مثلث رنج بمونیم و برای اینکه نزول قطعی تر داشته باشیم 59000 تا باید از دست بره، برای صعود قطعی 65000 تا رو باید فتح بکنه. هنوز پس توی بلا تکلیفی هستیم، نقدینگی اساسی هنوز وارد نشده، تاییدیه های قوی هم هنوز نداریم. به هر حال اینا تحلیل و دیدگاه من، سیگنال خرید و فروش نیست، ممکنم هست خطا باشه. هدفمون اینه که ببینیم قیمت، RSI، نقدینگیش، دامیننس ها و اطلاعات مربوط به ETF و ماکروها در کنار همدیگه چه وضعیتی از حرکت بازار به ما نشون میده تا غافلگیر نشیم و سناریوهای مختلفی رو برای بازار داشته باشیم.
بنابراین خوشحال میشم نظرت رو برام بنویسی که تو دقیقاً کدوم سمت بازاری امروز و دیدگاهت نسبت به بازار چیه. اگر ویدیو برات مفید بوده لایک و سابسکرایب یادت نره. لایک و سابسکرایب شما خیلی کمک کننده است. ضمن اینکه امیدوارم روز پرسودی داشته باشید.